سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته یک مدل بافت رو میخوام براتون آموزش بدم که ببینید به این صورت هستش. این رو با نخ کتان بافتم، 100% کتان هستش. این رو با کلاف آلیزه بیبی بست بافتم. این رو با میل شماره 3.5 بافتم دوستان. این رو با میل شماره 6 بافتم. بعد نخی که برای این استفاده کردم آکسفورد هستش که 50 گرمش 200 متر هستش و 100% هم کتان هستش. من این رو دولا کردم و این رو بافتم که میتونید برای مثلا لباس زنانه از این کلاف ها استفاده بکنید و از این نوع بافت استفاده بکنید. ببینید به چه صورت هستش. و اگر هم برای کودک میخواید ببافید از همین کلاف های آلیزه بیبی بست یا کلاف های ناکو الیت بیبی میتونید استفاده بکنید و به این صورت مدل در میاد. برای بافتش ببینید دوستان، الان من از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم. 23 تا دونه سر انداختم. این 23 تا دونه رو الان من با میل شماره 5 میخوام ببافم که تفاوتش رو ببینید که با هر میلی که میبافید متفاوت میشه بافتمون. یعنی الان این بافتمون رو به این صورت باید شروع بکنیم. ببینید رج اول که میخوایم شروع بکنیم باید 2 تا دونه زیر این سمت باشه، 2 تا دونه زیر این سمت باشه. یعنی ابتدا و انتهای کار با 2 تا دونه از زیر شروع میشه. 1 2. خب 2 تا دونه از زیر میبافم، نخم رو میندازم سمت خودم، 3 تا از رو. یک دونه از زیر، وسط کار به این صورت هست. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. 2 تا 3 تا. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. 2 تا 3 تا. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. 2 تا 3 تا. 1 دونه زیر، 3 تا رو. و انتهای کار هم با 2 تا زیر. یعنی با 2 تا زیر. قسمت پشت کار تو همه رج ها پشت کار رو باید تمام دونه ها رو از رو ببافید. خب دونه اول رو هم از رو میبافم. نخم باز شد. کل دونه ها رو رج پشت کار از رو میبافیم. به این صورت. کل دونه ها از رو بافته میشه. رج بعد دونه اول رو از زیر میبافیم. همون تکرار رج اولمون هست دوستان. ببینید رج اول 2 تا از زیر بود، اینجا 2 تا از زیر میبافیم. بعد 3 تا از رو بود، 2 تا 3 تا. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو ببافم.
یک دونه از زیر 3 تا رو، یک دونه زیر 3 تا رو و 2 تا دونه اولم آخر از زیر بافته میشه. رج پشت کار کل دونه ها از رو بافته میشه. به این صورت. بعد ببینید الان ما این قسمت رو بافتیم. الان میرسیم به قسمتی که توری داره. توری ها رو براتون توضیح میدم. خب دونه اول رو از زیر میبافم. خب این دونه اول. ببینید اینجا یک دونه از زیر هست، یک گندمی از ابتدای کار ادامه پیدا کرده تا بالا. این گندمی رو با دونه بعدیش از زیر 2 تا یکی میکنم. به این صورت. یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته میزنم. الان رسیدیم ببینید به این مدلمون. یک گندمی این وسط هست، یک دونه زیر از این سمتش هست، یک دونه این سمت. ببینید به این صورت هست بافتمون. بعد ما این 3 تا رو باید یکی بکنیم. برای اینکه بافتمون درست در بیاد 2 تای اول رو در میاریم، جابجا میکنیم دونه ها رو. ببینید به این صورت که این گندمی اول کار بیفته و بافتمون منظم بالا بره. حالا این 2 تا رو با یک دونه از این، یعنی 3 تا رو با هم از زیر یکی میکنیم. دوباره یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک ژوته میزنم. دوباره رسیدم به این قسمت. این 2 تا رو جابجا میکنم. حالا این 3 تا رو با هم از زیر یکی میکنم. 2 تا 3 تا. به این صورت. یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته میزنم. این 2 تا رو با هم جابجا میکنم. 3 تا رو با هم یکی میکنم. یک ژوته، یک دونه از زیر، یک ژوته. این 3 تا با هم از زیر یکی میشه. یک ژوته، یک دونه از زیر، یک ژوته. ببینید این 2 تا رو باید 2 تا یکی بکنیم مثل همون ابتدای کار، ولی خب گندمی این سمت هستش، باید این رو جابجا بکنیم. به این صورت. دونه آخر هم از زیر بافته میشه. رج بعد رج پشت کار هست و کل دونه ها از رو بافته میشه. خب قسمتی که توری بود رو هم بافتیم. دوباره باید این قسمت تکرار بشه، ولی ببینید اینا جابجا شدن.
این گندمی که این قسمت هست، ببینید الان اینجا گندمی هستش، پس باید این کار رو انجام بدیم تا جابجایی انجام بشه. ببینید دونه اول رو میبافم. قسمت ابتدای کار 2 تا دونه از زیر بود، الان اینجا 1 دونه از زیر میبافم و 2 تا از رو. این کار رو که انجام بدیم خودش جابجایی ها انجام میشه. بعد 1 دونه از زیر، دیگه بقیهش مثل همون پایین هستش، 3 تا از رو. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. فقط ابتدای کار باید این کار رو انجام بدید تا خودش دونه ها به این صورت جابجایی صورت بگیره و انجام بشه. 2 تا، 3 تا از رو، 1 دونه از زیر، 3 تا از رو، 1 2 3 تا از رو، 1 دونه از زیر و این قسمت هم 1 2 تا از رو، 1 دونه از زیر. ببینید پس به این صورت شد، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. بعد این بافت رو که انجام دادیم، بافت توری رو، 1 دونه از زیر، 2 تا از رو، دوباره 2 تا زیر، 3 تا از رو، دوباره اینجا 1 دونه از زیر، این قسمت 1 دونه از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. به همین ترتیب باید انجام بدیم. خب قسمت پشت کار کل دونه ها از رو بافته میشه. ببینید این قسمت 2 تا اینجا بافت رکن داریم، یعنی بافتمون تکرار شده. الان ببینید این قسمت 1 دونه داریم، پس 1 بار دیگه باید بافتمون رو تکرار بکنیم. خب دونه اول رو از زیر می بافم، 2 تا از رو، 1 دونه از زیر، 3 تا از رو. ببینید دوستان همشون 1 دونه از زیر، 3 تا از رو هستش، به غیر از قسمت ابتدا که براتون توضیح دادم. 1 دونه از زیر، 3 تا از رو، 1 دونه زیر، 3 تا رو، 1 دونه زیر، 3 تا رو، 1 دونه زیر. این قسمت رسیدیم، 2 تا از رو هستش و 1 دونه از زیر. رج پشت کار دونه ها رو به همه را از رو می بافیم. خب الان این قسمت هم بافتش تموم شد، دوباره باید این قسمت رو ببافیم، یعنی بافت توریمون رو انجام بدیم. حالا توی این مرحله ببینید به چه شکل هستش. دونه اول رو از زیر می بافم. ببینید این قسمت هایی که 3 تا 1 می شد به این صورت بود دیگه، یه گندمی بود، بعد این طرف و اون طرفش دونه قرار گرفته بود، این 3 تا با هم 1 می شدن. این قسمت ما 1 دونه اضافه داشتیم دیگه، 2 تا از زیر بود، این قسمت 2 تا 1 کردیم دیگه، این قسمت یه دونه رو نداریم. خب فقط دونه رو می بافیم، یعنی 1 بار 2 تا 1 میشه، سری بعد دیگه 2 تا 1 نمی کنیم. دونه اول رو از زیر می بافم، 1 ژوته می زنم، این دونه ها رو جا به جا می کنم.
بعد 3 تا یکی میکنم. دوباره یک ژوته میزنم، یک دونه دیگه. بقیهش مثل همین قسمته که توضیح دادم براتون. یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک ژوته میزنم، جا به جا میکنم، 3 تا یکی میشه. یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک ژوته. این 3 تایی که جا به جا میشه قشنگ مشخص هستش. ببینید به این صورت هست. وسط یک گندمی وجود داره و این سمت و اون سمتش یک دونه. سه تا رو یکی میکنم. دوباره یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، این 3 تا رو با هم از زیر یکی میکنم. یک ژوته، یک دونه از زیر، یک ژوته، سه تا رو از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، بعد 2 تا دونه رو از زیر میبافم. پس تو قسمتی که میخوایم بافت توری رو انجام بدیم، قسمت اول بعد از اینکه دونه اول رو بافتید یه 2 تا یکی دارید، ولی تو قسمت بعد دیگه 2 تا دونه فقط از زیر میبافید و بقیه بافت رو تکرار میکنید. رج پشت کار کل دونه ها گفتیم از رو بافته میشه. کل دونه ها رو از رو میبافم. کلا بافت ما از تکرار این رج هایی که تا اینجا بافتیم به وجود میاد. فقط باید حواستون باشه اون چیزایی که بهتون گفتم رو انجام بدید، فراموش نکنید، بافتتون بعداً اشتباه در میاد. خب الان ببینید این بافت رو انجام دادیم. دوباره باید این قسمت ها رو تکرار بکنیم. اگر فراموش کردیم که الان مثلا 2 تا دونه باید از زیر ببافیم، 3 تا از رو یا یک دونه از زیر 2 تا از رو، نگاه میکنیم به سری قبلی که بافتیم. ببینید قشنگ مشخص هستش که یک دونه از زیر بوده، 2 تا از رو. ببینید این قسمت 2 تا دونه از زیر بوده، 3 تا از رو، اینجا 2 تا از رو هستش. پس باید الان 2 تا از زیر ببافیم، 1 2 3 تا از رو، 1 2 3 یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه زیر، 3 تا رو، 3 تا رو و اینم 2 تا از زیر. این سمت و این سمت باید قرینه هم باشن، مثلا اینجا 2 تا زیره، اینجا هم 2 تا زیر باشه. دوباره رج پشت کار، اینا تکرار هستش. کل دونه ها از رو بافته میشه. بافت این قسمت گفتیم که 2 بار تکرار میشه، یعنی دوباره همون رج رو باید تکرار بکنیم. 2 تا دونه از زیر، 3 تا از رو.
یک دونه زیر، 3 تا رو. دقت کنید وسطی ها یک دونه از زیر هستش. 3 تا رو، یک دونه زیر، 3 تا رو، یک دونه زیر، 3 تا رو و 2 تا از زیر. قسمت پشت کار کل دونه ها از رو بافته میشه. ببینید بافتمون الان به این شکل در اومده. بعد الان این قسمتی که بافتیم دوباره قسمت توری رو باید ببافیم. به این صورت دقت بکنید، دونه اول رو ببافید. حالا این قسمت نمیدونیم که مثلا باید الان 2 تا یکی بکنیم یا یه دونه فقط ببافیم. این قسمتی که گندمیمون به صورت صاف بالا رفته رو در نظر بگیرید. اولین گندمی که بالا رفته ببینید اینه. خب این 3 تا که باید با هم یکی بشن، درسته؟ بعد اینجا یک ژوته میزنیم، 3 تا یکی میشن. این یه دونه رو باید ببافیم، یه ژوته هم اینجا بزنیم. خب الان ببینید ما یک دونه اینجا اضافه داریم، یعنی تو قسمتی که 2 تا از زیر هستش میایم یه 2 تا یکی بعد انجام بدیم دونمون کم بشه. یه 2 تا یکی انجام میدیم، یک ژوته میزنیم، یک دونه از زیر، یک ژوته. این 3 تا رو به این صورت 2 تا دونه اول رو جا به جا میکنیم و 3 تا یکی میکنیم. دوباره یک ژوته میزنیم، یک دونه از زیر، یک ژوته میزنیم، اینا رو جا به جا میکنیم و بعد 3 تا یکی میکنیم. یک ژوته میزنیم، یک دونه از زیر، یک ژوته، جا به جا میکنیم، یک ژوته، یک دونه از زیر، یک ژوته، سه تا یکی، یک ژوته، یک دونه از زیر، یک ژوته. اینجا هم ببینید گندمی قسمت دوم قرار گرفته، باید ما بیاریمش جلو تا بافتمون میزون در بیاد. یک ژوته، 2 تا یکی، یک دونه از زیر. ببینید بافتمون به این شکل در میادش. پس یک بار دیگه توضیح میدم. ببینید ابتدای کار با 2 تا از زیر، 3 تا از رو. سری بعد که بخواید این مدل رو بزنید یک دونه از زیر، 2 تا از رو، دوباره 2 تا از زیر، 3 تا از رو و همینطور تکرار میشه. بعد قسمت اول که میخواید اینو ببافید، اینی که الان براتون توضیح دادم فقط توی قسمت اول هستش. وسط ها ببینید یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه از زیر، 3 تا از رو. هم توی این قسمت هم توی این قسمت. فقط ابتدای کار به این صورت هستش. یک جا به جایی انجام میدیم تا این بافتمون ببینید به این صورت در بیاد، مستقیم همش بالا نره. الان یک دونه گندمی این وسط هستش، این قسمت هست. بعد سری بعد ببینید یک دونه این سمت افتاده، یک دونه این سمت افتاده. دوباره سری بعد یک دونه وسط هستش. بعد برای اینکه این مدل توری رو ببافید، اولین توری که میبافید ببینید باید یک دونه از زیر ببافید، یه 2 تا یکی بکنید. ولی سری بعد دیگه 2 تا از زیر هستش، 2 تا یکی نداره، چون که توی این قسمت قبلش ما 2 تا از رو بافته بودیم. نیازی نیست. دوباره همینا رو هی تکرار میکنید تا ببینید بافتتون به این شکل در میاد. الان ببینید اینی که من بافتم با میل شماره
3.5 بافتم. ببینید به این شکل در اومده. بعد از همین کلاف آلیز بیبی بست رو با میل شماره 5 بافتم. ببینید به این شکل در اومده. به نظر من اگر این مدل رو بخواید ببافید با میل شماره 5 یا 6 که ببافید به این صورت قشنگتر در میاد. بعد شما مثلا میتونید با این لباس ببافید. چطوری؟ اینکه دور سینه رو اندازه بگیرید و شروع بکنید از همون ابتدا مدلتون رو، دونه ها رو تناسب ببندید، به دست بیارید، یک نمونه کوچیک انقدر ببافید. ببینید که چند تا باید سر بندازید. بعد این رو ببافید. بعد یقه رو باید درست بکنید. حالا اگه من بتونم یه دونه براتون نمونه میبافم، اینطوری نمیتونم توضیح بدم. لباس براتون میبافم، حالا لباس کودک یا لباس بزرگسال که از روی اون بتونید این رو ببافید. امیدوارم که از بافت این مدل خوشتون اومده باشه دوستان. خدا نگهدار.